مهر گلوبال، ناشر مجموعه میراث جاودان ایران باستان، برنامه نگاه پرویز کاردان را تقدیم می کند. با درود بسیار و سلامی چوبوی خوش آشنایی، بسیار محبت کردید که بیننده عزیز برنامه نگاه هستید. اجازه بدید در آغاز برنامه به نکته اشاره کنم که این روزها یک جوری مد روز شده بین ایرانیان. نامه نوشتن به آقای ترامپ. گروه های متعددی 120 نفری، 15 نفری، 30 نفری نامه می نویسند به آقای ترامپ که بیا و میهن عزیز ما را آزاد کن. بیا و ما را از دست حکومت جمهوری اسلامی نجات بده. خب یادم اون موقع ها می گفتن که تا موقعی که آمریکا چراغ سبز نشون نده ایران آزاد نمیشه. من همیشه فکر می کردم که یک شوخیه، یک لطیفه است. یک ملتی باید خودش رو پاهای خودش بیسته، نه دل ببنده به آمریکا و دیگر کشورها. ولی به هر حال این نامه ها رو برای آقای ترامپ و دیگر بزرگان آمریکا فرستادن. یادمون باشه همین آقای ترامپ که زمانی مخالف شدید حکومت کره شمالی بود، حالا که اون رئیس جمهورش روی خوش نشون داده میخواد بره به ملاقاتش. چیزی که مطرح نیست، مردم کره شمالی هستن. اگر همین آقای خامنه‌ای هم یک فرش قرمز پهن بکنه، ملت ایران به احتمال زیاد فراموش میشه. بیاییم دل نبندیم به کشورهای خارجی، دل نبندیم به آقای ترامپ، به ولیعهد عربستان سعودی، به رئیس جمهور اسرائیل یا به صدر اعظم آلمان یا خانم می در انگلستان. بیایید روی پاهامون بیستیم. نظر من رو بخواید، به جای نامه نوشتن، من البته به آقای ترامپ بوسه میزنم بر دستهای دختر خانمی که روی سکوی ایستاد و پارچه سفیدی را سر چوب کرد و یک باره در دنیا مثل بم صدا کرد. اون ندای آزادی بود، اون ندای آزادی یک ملت بود. خب امیدوارم که نامه ها اثرگذار باشه. بیایم سر خبرهای خودمون. در خبرها آمده بود که جمهوری اسلامی، تلویزیون جمهوری اسلامی یک مسابقه فوتبال پخش میکرده بین تیم بارسلونا و تیم آس روم و در اینجا لوگوی تیم روم رو سانسور کرده. لوگوی تیم ورزشی رو سانسور کرده. میدونین چرا؟ این لوگو یک ماده گرگیه که 4 پستان داره و داره 2 بچه که دوقلو هستن شیر میده. از یه افسانه قدیمی گرفته شده. گویا زمانی 2 برادر بودن. البته همه قصه است، اسطوره است که به روم حکومت میکردن و این علامت این تیمه. اما جمهوری اسلامی که نباید پستان نشون بدن از تلویزیون. بله، کتاب ها رو سانسور میکنن اگر این کلمه توش باشه، اما از تلویزیون پستان پستانه، پستان هر کی میخواد باشه، پستان گرگم که باشه توی تلویزیون جمهوری اسلامی سانسور میشه. نگاه میکردم به بازیگران این تیم، دیدم روی پیراهنهاشون هم همین علامت هست، همینطور که ملاحظه میکنید. اگر یه موقع بیان ایران باید بهشون بگم پیراهنتون رو عوض بکنید، برای اینکه پستان های یک ماده گرگ نمایانه. ای بابا، به هر حال همونطور که کتاب ها رو به خاطر لغات سانسور میکنن، تصاویرم که کلماتی باشه، چیزی باشه که بهشون بر بخوره، مثل پستان های گرگ سانسور میکنن.
به تماشای برنامه نگاه خوش آمدید. بعد از اینکه آقای خامنه‌ای نطقی کردند به حمایت از محصولات داخلی، البته خودشون محصولات داخلی مصرف نمی‌کنند اما توصیه می‌کنند که محصولات داخلی مصرف بکنید، بسیاری از جوانها کارهای جالبی رو روی فیسبوک انجام دادن راجع به محصولات داخلی. نگاه بکنید به یکی از اونها که چگونه باید از محصولات داخلی حمایت کرد. خونه اومدم بیرون، دیدم که تو پیاده‌روی دم خونه‌مون زده حمایت از کالای ایرانی. من می‌خواستم خواهش کنم که واقعا از کالای ایرانی حمایت کنی. به علت مشکلات شدید مالی یک عدد کلیه با گروه خونی آی منفی 38 تله به فروش می‌رسه. از کالای ایرانی حمایت کنی. اینجا نوشته که خواهشمندم آگهی را پاره نکنید. از کالای ایرانی حمایت کنید. با تشکر. بله، اگر میخواید از محصولات داخلی حمایت بکنید باید از کلیه های داخلی هم حمایت بکنید. جوانانی که کلیه هاشون رو میفروشن برای امرار معاش، واقعا تراژدیه دیگه. حالا اجازه بدید برای اینکه لبخندی به لبهاتون بیاد برم به سراغ یک آخوندی که حرف جالبی زده. این آخوند معتقده که در چهره همه انسان های جهان حضرت علی هست، یعنی اسم علی هست. باور نمی کنید؟ گوش بکنید قشنگ براتون. بله، شرح میدن که چگونه کلمه علی در چهره های همه هست. شما همیشه با اسم علی هستین، میدونین؟ همیشه هر انسانی که به دنیا میاد از زمان آدم، خود آدم با علی بوده تا روز قیامت، هر انسانی اینو ابن سینا کشف کرده، میگه که بینی ما لامه، ابروی ما یس، چشم ما عینه. خدا علی رو روی تمام صورت‌های مردم جهان نقش بست. شاید هم در چهره های همه کلمه پرویز باشه. پی مثل لب را اگر یک کمی باز بکنیم میشه پی، ر اب. بگذاریم برحال بله، ادامه بده. اگر یادتون باشه در آغاز انقلاب یک آخوند قد کوتاهی داشتیم به نام خلخالی که همه اونو میشناسینش. بعد ایشان کارشون این بود که آدم ها رو بکشن، محاکمه کنن و حکم اعدام بدن و یک کار دیگرش هم این بود که هر جا رو که دوست داشت خراب بکنه. از جمله یادمه که تراکتور و ماشین های سنگین راه انداخت که بیاد تخت جمشید رو خراب بکنه، اما مردم مرودشت جلوش رو گرفتن. ایرانیان گفتن تا حق نداری که دست بزنی به تاریخ ما. اما کاری رو که کرد در مورد مقبره رضا شاه بود که مقبره رضا شاه رو داد خراب کردن و نطق کرد، گفتش که این مقبره نزدیک شاه عبدالعظیم. من واقعا نمیدونم شاه عبدالعظیم ایشون کی بودن، اما به هر حال گفت نزدیک ایشونه و نباید باشه، طاغوتیه و غیره و غیره. و این مقبره زیبا رو که میتونستن نگاهش دارن، میتونستن کتابخونش کنن، میتونستن برحال مردم میتونستن ازش استفاده بکنن، ویران کرد و در به در به دنبال جنازه رضا شاه گشت و چیزی پیدا نکرد. اما در عوض برای آقای خمینی مقبره‌ای ساختن که در دنیا بی‌نظیره، یعنی پول ملت ایران رو صرف این مقبره کردن. من همیشه با خودم میگم که وقتی که نظام جمهوری اسلامی سقوط کنه با این مقبره چه باید کرد. خیلی ها نظرهای مختلف دارن، اما اخیراً مثل اینکه صدای آخوندام در مورد این مقبره بلند شده. نگاه میکردم به آقایی به نام حاج آقا دانشمند، نمیدونم اسم ایشون رو درست میگم یا
غلط. به هر حال درباره این مقبره صحبت کرده و انتقاد کرده، گفته چرا این همه پول خرجش کردید. نگاه کنید، بزرگترین ویژگی امام این بود که خیلی امام ساده زیست بود. الان هم مردم از گنبد و بارگاهی که برای امام ساخته شده و خرجی که داره میشه خیلی ناراحتن. من به یک از بستگان حضرت امام عرض کردم این روش و منش امام نیست. من برای شما احترام قائلم، دوستتونم دارم، بهتونم احترام میگذارم، ولی امامی که امام مستضعفین بود، امامی که اجازه نمیداد حسینی جمالانش سنگ بشه، شما عدد و ارقامی که برای حرم او خرج کردید رو کاغذ نمیتونید بیارید، توجیه هم نمیشه بکنی. آقا دولت نیست که هست، نزورات مردم هست. ببخشید، امام فدایی مردم بود، امام فدایی مردم بود. این خرجی که شما به عنوان مرقد امام میکنی میشد یه ملتی رو از گرسنگی نجات داد، میشد شهرک هایی به نام امام زد داد به اینا که سرپرست و سخت بالا سر ندارن، میشد ازدواج جمعون ها رو، خیلی کارا دیگه میشه بکنی که خود امام راضی به این کار بود و هست. امام اصلا انقلاب کرد برای پابرهنگان. ما برای پابرهنه ها چکار کردیم؟ مسئولین ما امروز جواب مردم ها ندن، فردا باید در روز قیامت جواب خدا رو بدن. ما انقلاب کردیم که شاه بره که رفت، اما تفکر پهلوی هم باید میرفت که باید ببینیم رفت است یا نرفت است. خدا شاهد، من هر همیشه تهران جای دیگه میرم، از کنار مرقد امام رد میشم نمیتونم برم تو، از دور فاتحه میخونم، یه سلام به امام میدم، میگم آقا امام متاسفم که با نام شما دارن چیکار میکنن بعضی. امروز جوون ما متاسفانه بند 3 میلیون وامه، پدرش هفت رو در میاد آخرش بهش نمیدن. جوون ما به سن 35 سالگی رسیده ازدواج نمیتونه بکنه. بعد آدم نگاه میکنه چه خرجایی چه پولایی. ما خیلی جا داره آب هرز میره، ولی به نام انقلاب، به نام اسلام، به نام دین امروز جواب ندیم، خدا فردا باید جواب بدیم. و قفوه هم انهو مسئولون. خدا شاهده اگر کسی دل بیدار داشته باشه به تصاویر شهدا خجالت میکشه نگاه کنه. من که خجالت میکشم. واقعا نمیدونم وقتی که حکومت جمهوری اسلامی رفت با این مقبره چه باید کرد. خیلی ها میگن میشه کتابخونش کرد. یک آقای یک موقعی در برنامه تلویزیون به من زنگ زد، گفت اینجا رو کازینوش کنیم، مردم بیان قمار کنن. به هر حال شوخی بسیاره، اما واقعا به نظر من نباید خراب کرد. این همه مردم خرجش کردن، ما که مثل شیخ خلخالی نیستیم که خرابش بکنیم. خب یادمه که مدتی پیش یک جوان بازوق یک ویدیو کوتاه ساخت در مورد این مقبره و مردم فقیر. Thank you.
زمانی که حکومت جمهوری اسلامی رفت، این مردم ایران هستند که در مورد این مقبره تصمیم میگیرن، نه آقای ترامپ. امیدوارم تا اون موقع آقای ترامپ باشه ما هی بهش نامه بنویسیم. یادم زمانی که ما جوان بودیم، یکی از کارهایی رو که مردم انجام میدادن آوردن اتومبیل از اروپا بود که باید از کشورهای گذشت و این اتومبیل رو آورد، از جمله از کشور ترکیه. خود من دو بار با اتومبیل از اروپا به ایران آمدم و ترکیه رو گذروندم. اون موقع وضع ترکیه اسفناک بود. بچه های 4-5 ساله معتاد بودن و از مسافرین سیگار میخواستن. باید پول میریختی مگر نه روی اتومبیلت خط میکشیدن. پلیس ترکیه حق و حساب میگرفت. من شاهدش بودم و بسیاری از مسائل دیگه. و خیلی از ترک ها اهالی ترکیه به ایران می آمدن که به یک کشور متمدن بیان، به جاده های خوب سفر کنند، اتومبیل رانی کنند، نه جاده های ترکیه. خوانندگان ترک می آمدن ایران که پول جمع بکنن، کنسرت بدن و غیره و غیره. اما حالا به خاطر حکومت جمهوری اسلامی همه چی عوض شده. این ایرانیان هستند که همه ساله هزاران نفر، میگم هزاران نفر، صدها هزار نفر میرن به ترکیه و پولهاشون رو اونجا خرج میکنن. اجازه بدید با هم نگاه بکنیم به یک ویدیویی که با مردم مصاحبه کردن در مورد سفر به ترکیه، که چرا مردم به ترکیه میرن. من میدونم، ولی مردم هم این روزا حرفشون رو به راحتی میزنن. نزدیک 500 هزار تا ایرانی تو 3 ماه اول امسال رفتن ترکیه. آقا ترکیه چی داره که اینقدر واسه مردم ما جذاب؟ من به نظرم خیلی به خاطر بس خرید و یا مراکز تفریحی که وجود داره میره. چون نزدیکه، با هزینه کمتری نسبت به کشورهای دیگه میشه رفت. آب و هواش به ما ایرانیا بیشتر میسازه، از لحاظ جاهای دیدنی که خیلی جای قشنگی داره. بعد یه مقدارم به خاطر چیزش آزادیش میرن. میرن اونجا یه مقدار اون چیزاییه که اینجا محدودن، میرن اونجا شکوفا کنن. شاید هم به خاطر همین حجاب و ممنوعیتایی که داره و اونجا شب و پاشی بری اشغال کردن. تو این چند وقت اخیر حدود 400 هزار تا ایرانی بلند شدن رفتن وان ترکیه. بعد خود وان ترکیه نزدیک 400 هزار تا جمعیت داره، یعنی تقریبا برابرن. هتل‌ها جا کم آوردن. دارن هتل می‌سازن به خاطر ایرانیا. مردم نیه اینجوری اونم میشه میرن دیگه. خب چیکار چی بگم؟ بار خب نزدیکه، منطقه پایین ترکیه است، خیلی به ایران نزدیکه، دسترسیش هم راحته دیگه، ماشاءالله با تاکسی هم میرن. وقتی داخل کشور ما یه سری آزادی‌ها رو بگیریم از جوونا، اینا جای دیگه دنبالش میگردن. حالا یه سری چرا؟ یه سری آزادی هم هست، حالا دروغ آدم بگه هیچ آزادی نیست، ولی نسبت به اونجا خیلی کمتره. مسلما ایران یه کشور مسلمونه و هر جوری که دوست دارن نمیتونن اونجا باشن. توی 3 ماه اول امسال 500 هزار تا ایرانی رفتن ترکیه و برعکس 150 هزار تا ترکیه‌ای تو این 3 ماه وارد ایران شدن. دلیلش فکر کنید چیه؟ هوای آلوده، امنیت، ترافیک. امنیت مثلا چیه؟ امنیتی به هر حال تو ترافیک و اتوبوس و کیف بند خدا رو حتما زدن دیگه، رفتن نیومدن دیگه. بازم دست رو درد نکنن انقدر اومدن ایرانو ببینن. حتی شاید قدم ارزش نداری؟ نه خوبه. شاید اینا که ما شاید ایرانی‌ها که البته میرن ترکیه دلشون میخواد برن قونیه و هر تاریخشون رو بدونن ادبیاتشون رو. خیلی مثبتی تو. خدا خودم به جنبه مثبت شورشو درآوردی. مثبتش نگاه میکنم و خدا دیگه حالا سوائلش ایناش دیگه بمونه، دیگه کاری با اونا ندارم. ما میریم خودمون اونجا شکوفا کنیم، اونا میان اینجا چیکار کنن؟ نه اونا یه سری چیزا دارن که ما نداریم، بعد ما هم یه سری چیزا داریم که اونا ندارن. اونا ما یه مقدار فکر کنم بیشتر به خاطر اینکه با فرهنگمون آشنا شدن میاد. اونا میخوان بیان اینجا مثلا پاسارگاد رو ببینن، تخت جمشید رو ببینن. ملت ما میرن اونجا مثلا برن ساحل، نمیدونم برن
فلان جا فلان جا. تو که دوست نداری نه؟ منم دوست دارم، چرا نه؟ شما حساب بکن که تفریح وقتی داخل کشور محدود میشه به شمال، از این جهت ویلا هم میخوای اجاره بکنی برای جوونی که به هر حال بخواد بره 3 روز 4 روز استراحت بکنه، فراغتی داشته باشه، تفریح بکنه. میخوایم خیلی دست پایین بگیریم و اینها، حداقل روزی 300-400 تومان هزینه شونه دیگه. دقیقا میخوام همینو بگم، یعنی همین سفری که ما مشهد رفتیم دوستامون رفتن ترکیه، خرج ما بیشتر شد. خب این اینجوری حساب میکنه با خودش، الان میخوام برم مثلا ترکیه آنتالیا 700 تومان 800 تومان داره تورای لحظه آخری چارتر میاد. خودش میگه خب اونجا ببخشید مشروبم که میتونم بخورم، اشغالم هم که میتونم بکنم، چرا نرم اونجا؟ اونا رفته بودن هتلای چند ستاره، ما رفته بودیم یه اتاق خیلی مثلا کوخ رفته بودیم، اونا رفتن کاخ. ما فکر کنم مشکل از درمون رو باید ببینیم، یعنی اون که بیام انتقاد بکنم آقا چرا داری میری ترکیه پولتو خرج می‌کنی، اونم میگه خب داخل من میتونم لذت ببرم اون لذتی که میخوام ببرم و نه طبیعتاً اینطور نیست دیگه، بلند میشیم بیرون برای مرز دنبالش میگرده. حقیقت اینه که خب به هر حال ما ایرانی هستیم، سفر ایرانی مطمئناً به اقتصاد کشور کمک میکنه، به اقتصاد خودمون، به اقتصاد خود من جوون. اما وقتی مسئولین هیچ قدمی بر نمیدارن، به نظرم نباید مردم رو سرزنش کرد که چرا میگی ترکیه. نمیدونم شما پروفسور آلفرد چارلز کینزی رو میشناسید یا نه. خیلی ها صحبتهاش رو شنیدن. ایشان استادی بود، یک استاد بزرگواری بود که در ماه جون 1893 در نیوجرسی متولد شد و در سال 1956 با دنیا خداحافظی کرد. استاد حشر شناسی بود و جانور شناسی، اما او پایه‌گذار رشته جدید سکسولوژی بود که البته فقط صحبت سکس نیست، بسیاری از مسائل دیگه. در تحقیقاتی که ایشون کرده، یکی از تحقیقاتش در مورد رقص‌های کردها و لورهاست. ایشون میگه اصالت رقص در دنیا فقط و فقط از آن لورها و کردها میباشد، بقیه رقصها در دنیا اصالتی ندارن. ایشان میگه 4 ویژگی اصل رقصهای لورها و کردها که در هیچ رقص دیگری دیده نمیشه، این 4 هستن: چرخاندن دستمال در آسمان نشانه آزادی خواهی اونها میباشه، کوبیدن پاها روی زمین نشانه وطن دوستی و وابستگی اونها به خاک میهن خودشونه، یکی در میان قرار گرفتن زن و مرد در صفوف رقص نشانه تساوی حقوق زن و مرده، و در آخر میگه دستای همدیگر رو که میگیرن نشانه مهر و دوستی اونهاست. این پروفسور آلفرد چارلز کینزی عقیده داره که فقط در رقصهای لورها و کردها این 4 نکته هست که بسیار بسیار زیباست. اجازه بدید نگاه کوتاهی بکنیم به یک رقص کردی. و حالا شاید براتون جالب باشه که در کرمانشاه همین مدتی پیش یک عروسی بوده و خانم‌هایی که در عروسی شرکت داشتن آمدن تو خیابون، آمدن بیرون و در خیابان شروع کردن به رقصیدن. رقص جمهوری اسلامی با رقص مخالفه. بله، میدونید چرا؟ برای که شادی مردمه. نگاه بکنید.
زندگی در آمریکا بدون بیمه خطرناک است. بیمه سلامتی، بیمه اتومبیل، بیمه عمر و انواع بیمه ها به وسیله مشاوری آگاه و با تجربه با بهترین قیمت برای شما فراهم می شود. جوزف کره‌ای برای هزاران نفر بهترین بیمه ها را فراهم کرده است. 818-909-0777 و 310-360-304. مجموعه ارزشمند فیلم‌های مستند میراث جاویدان ایران باستان به اندیشه، سرپرستی و تهیه کنندگی دکتر رضا حاضری، کیاشکان اردلان افشار نادری. این مجموعه در بردارنده 7 فیلم مستند است. فیلم مستند آتشکده آذرگشسب، راز باتری ایرانی، زیویه کردستان، آیین رازآمیز مهر بخش نخست، آیین رازآمیز مهر بخش دوم، مهرازی یا معماری در ایران باستان بخش نخست، مهرازی یا معماری در ایران باستان بخش دوم. قیمت این مجموعه ارزشمند تنها 89 دلار. برای ثبت سفارش با شماره تلفن 415-685-88-88 یا ایمیل info@mehriran.tv تماس حاصل فرمایید و یا به وبسایت www.mehriran.tv مراجعه نمایید. میراث جاویدان ایران باستان. این روزها در ایران مردم به راحتی حرفشون رو میزنن. برخورد کردم با یک ویدیویی که با مردم در خیابان مصاحبه کردن راجع به گرفتاری هاشون. برای من جالب بود، برای شما خیال میکنم جالبه. اعتراضه اخیری که مردم تو شهرهای مختلف داشتن و در جریانش هستی؟ تقریبا همه شو بیکاری و گرونی و بدبختی و مصیبت. بیکاری تورمه، بعد دروغگویی هاست، گول زدن مردم. بنده 3 تا بچه دکتر مهندس تو این جامعه دارم که هر 3 تاشون الان بیکارن. خواهرم بیچاره گتون دست دوم لباس میفروشه، اونم گفته جمع کن تا نکرا بود، جمع کردیم ریختیم اونور. الان صبح میرفت مرد 75 ساله، صبح میره شب میاد بازار. 37 ساله بچه من نه زن گرفته نه چیز داره. 25% موجگرتگی دارم، تمام هیچ داروخانه نیست. من یه جانباز برم آزاد بخرم داره رو، به کی بگم دردمو؟ الان که من هم ترکش داره، هر زمان اعتماد فلش شدنه. اصلا ما فراموش شدگانیم، یه داریم و هم بخونیم ببینیم. من جانباز دارم میگم، 7 سالم تو منطقه بودم. الان میخوای یه نفر از مملکت خارج بشه، همین پیر من کربلا بودم میگه. از انواع فیلتر ها ردش میکنن، خب بایدم رد کنن ها. چطور آقای خاوری فرار میکنه؟ کی فرارش میده؟ بنزین معیش اینجوری که یه مش بدبخت پیکان هیپرایدی چیزی داشتن، یه مسافرت میخوام برن نمیتونم. اون سرمایه داره چی میگه؟ آخ چون بهتر این گدا گشتا تو جاده نیستن، همین گدا گشتا انقلاب کردن. مگه خود خمینی نگفتش ما هرچی داریم از پاورنه هاست؟ کدوم پاورنه؟ این حق من نیست الان با این همه تورم مثلا بیام مثلا حقوق بشه مثلا 900,000 تومان. شما ببین خودت بیا من 900 تومن به شما بدم، شما خرج زندگی منو بده. وقتی پوینتر از خط فقره این اتفاقا میفته، این فشارهایی که به مردم میاد این اتفاق میفته. اگر میبینید میگن بنزین 1200 میشه و یارانه مردم رو قطع میکنن، مردم باز این ترس تو وجودشون که باز مادیات میاد پایینتر، باز نقدینگیشون کمتر میشه. حالا چیکار کنیم؟ حالا چیکار کنم باعث اعتراض مردم میشه. وقتی چه مردم برای پیش زن بچه‌شون خجل بشن، چهارم دو چیزه، یا خودکشی بکنن یا باید داد بزنم بودم خالی بشه. مرد مرد گرانی بازه اقتصادی اعلام باید کردن. تو اگه تو این جمع بودی چه شعاری میدهی؟ من بگم میگم مرگ بر این برگ برم میرم مطالبه تمام میگم. مطالبه چی ها دارم؟ من مشکل اقتصادی دارم، من مشکل گرونی دارم. درد خودمون به شما میگم، این چیز دیگه سیاسی هم نیست. میگم ما بعد از 53 سال به این گرفتار افتادیم. توجه دارید؟ من نه سیاسی هستم نه قاطی، اینجا شده میشم نمیدونم که چی به چیه. ببین اینجا همه الان غم نان دارن، نمیدونم این طیف سیاسی اینو میگه اونو میگه، ولی مهم اینه الان وضعیت اقتصادی خرابه. مردم میخوان بیان بیرون بگن اقتصاد خرابه. آقای دولت، آقای هر کس که مسئول اقتصاد کشوره، شما مجوز به اینا بده که یه عده ضد انقلاب هم نیاد بگه رضا شاه روحت شاد. من میخوام بگم آقا نکنین گرونی رو. باید
دستگاه قضا بیاد شخص آقای روحانی رو بیاره. روحانی خودش یه بار رفته یه دونه تخمر ببینه تخمر چقدر اومده بالا، چقدر گوش خریده. نه خودش میگه تولید ملی، خودشون یه دونه پراید سوار شدن. آقا دیگه ما ببخشید من میگم ضبطم کن، الاغ که تشریف نداره. یکی از مشکلات مردم ایران این روزها گرفتن وامه. کسانی که پارتی دارن، پولدار هستن، جزء مقامات سطح بالا هستن، وامهای کلان میگیرن و خیلی هاشون هم اینطور که مردم میدن اصلا پس نمیدن. اما مردمی که احتیاج دارن برای خونهشون، برای زندگیشون باید وام بگیرن، باید برن و بیان و بالاخره بهشون وام نمیدن. در این باره با مردم صحبت شده، برای شما هم جالبه. 7 سال پیش 30 میلیون وام مسکن گرفتم. خسارگاه 40 میلیون تومان گرفتن. حدود 4 برابرش دادم بازم بدهکارم. 80 میلیون وام گرفتیم که با سودش حساب کنیم بعد از 10 سال 160 میلیون باید برگردونیم. من نه. نه؟ نه من تا حالا وام نگرفتم. وامو بگیرم چیکار کنم؟ من که لازم ندارم. اونایی بگیرن که لازم دارن. و اونایی هم میگیرن که لازم ندارن اما با رانت و اینا میگیرن اونا رو. بارها رفتم درخواست دادم، درخواستم حتی پذیرش شد. درخواستم پذیرش شد ولی وام رو نتونستم چون زامنه کافی نداشتن که وام بگیرم. چه مبلغی وام می‌خواستین؟ والا 15 میلیون. کل زامن می‌خوام. 20 تومن دیگه یا 15 تومن 20 تومن وام نیستش که. کس از حقوق چی می‌برید؟ دیگه چی می‌خواید دیگه؟ والا پدر ما رو درآوردن. آقا بگن آقا نمی‌دیم، این مسئله نیستش. ما هم پیگیر نمی‌شیم. ببینید الان پشیمونید وام گرفتید یا نه؟ پشیمونم. من اگر تریبون سراسیما دست من باشه به ملت ایران میگم تا زمانی که این بلبشوهای اقتصادی هست وام نگیرن، هستن بذارن وام نگیرن. آقا وام نگیرن. اخیراً اسامی بدهکاری بانکی منتشر شد، شما در جریان؟ بله. یه سری که حالا وامای خیلی کلونی برداشته بودن و طرف رفته 1000 میلیارد 1300 میلیارد وام گرفته. 31 نفر 8000 میلیارد وام گرفتن. احسن. به نظر من کمم. یک تو چرا کمه؟ خب این چیزی که راحتی که توی دادن وام و تو شرایطی که تعریف شده تو سیستم بانکی، به نظر من این کم هم هست. یعنی بیش از این هم میتونستم. آره. یعنی الان ما باید وایسیم نگاه کنیم اینا هی وام میلیاردی بگیرم پس ندم. آره دیگه این رسم شده دیگه. اون وامی که مثلا یه نفر 30 تومن وام میگیره، اون ضامنشو طوری میگیرن مثلا 3-4 برابر من میدونم که این ضمانت نامه میگیرن ازش، بعدم وامو میدن. اما اونی که مثلا 1000 میلیاردی میگیره با تبانی و اینا، یه ضامن مثلا 50 میلیونی گذاشتن، کارشناس اومده اونو تایید کرده، الان میگه آقا از من پول میخواد، بری اون 50 میلیونو بردار، من چیزی ندارم بدم. همین اتفاقی که میگی دقیقاً تو این 31 نفر بدهکار بانکی افتاده. یعنی ملکی که 25 میلیارد بوده، یعنی اندازه بالغ بر 180 میلیارد قیمت گذاشتن، 240 میلیارد وام گرفتن. اونها خودشون هستن دیگه، نمیگیدن دیگه. اونها اصلا صاحب این بانک هستن دیگه، صاحب این مؤسسه هستن دیگه. طرف میاد برای 20 میلیون، 4 میلیون، 5 میلیون وام ازدواجی همسال اینا درگیر میشه با بانک، در صورتی که 30 نفر میان 8000 میلیاردو میبرن. خب این کجای این 8000 میلیارد میدید پول چی بوده که؟ پول معلم‌ها. پول معلم ها رو برمیدارن میبرن، آخرش که چی بشه؟ خب من از شما میپرسم چرا من معلم که به اصطلاح رسمی هستم، شاغل بودم یا هستم یا بازنشسته شدم، چرا نباید یه وام جزئی درخواست بکنم شامل حال من بشه، ولی اونهایی که غیر کارمند هستن بعد اون وقت میتونن خیلی با اون پولا خیلی کار رو انجام بدن، وامای خیلی کلان بهشون داده بشه؟ چرا اینایی که وامای کلون گرفتن، حالا گرفتید فعلا کاری نداریم چجوری گرفتید، چرا نمیارن پس بدن؟ اونا میخواستن پس بدن که اصلا نمیگرفتن اینا. در نگاه چهارم از یک پروفسور آمریکایی یاد کردم که از رقص‌های کردها و لورها یاد کرده بود و از اونها تجلیل می‌کرد که این رقص‌ها چه ویژگی داره که در رقص‌های دیگران نیست، از جمله این که زن و مرد با هم هستن، یک در میونن و دست‌های هم رو می‌گیرن و دستمال‌هاشون رو به طرف آسمان و پاهاشون رو به زمین می‌کوبن که علامت علاقه اونها به میهنشونه. اما حالا می‌خوام شما رو آشنا بکنم با یک آخوندی که ایشان هم در مورد رقص خانم‌ها صحبت می‌کنه. البته به ما میگه که خانم‌ها چه زمانی اجازه دارن برقصن.
بله، چه زمانی اجازه دارن برقصن؟ همیشه نمیتونن برقصن، فقط یک موقع هست که میتونن برقصن. گوش کنید خانم، الان شما میدونید که الان مردم بیدنگ دارن میدنگن، گناه علنی شده، یک گناه همگانی شده، دو گناه دست کم گرفته شد میشه، سه و هیچ کی هیچی نمیگه به خاطر گناه. درنچه تو عرضه داری شوهر تو نگر دار، تو دل رو باباش، تو دل بر باش، تو دل زنده باش، تو شیر دل باش، خور نزن، قهر نکن. وقتی بلد نیستی زنا به هم دیگه نمونه که بی سوادن بدبخت میگن نگاه کن اگه میخوای شوهرت از حساب ببره بهش بی محلی کو خواهر، ای الهی اسرائیل به تو محل بگذاره. خاله کوکر چیکار میکنی تو؟ عرضه داری براش؟ مولا علی فرمود تنها رقصی که حلال رقصن برای شوهرشه، باقی رقصا حرومه. خب زن مذهبی حزب اللهی مقنچنقی چادر کشی میره تو راهپیمایی میگه آمریکا آمریکا فکر نکنی ما زنیم تو دهنت میزنیم، اما برای شوهرش بلد نیست شعر بخونه عتیقه دوران. خب تو چطور برای بچه ها میکنی للا لا لا گل پونه گدا اومد در خونه با بیلا؟ خب برای عتیقم بخون، بگو های تو همه وجود منی، همه تار و پود منی، تو صدای قلب منی، من تو هم تو منی. بیا داره میخنده کد مشکیه هم بیا او الان خانمش کجا نشسته؟ ای آقا تو اینجا قش کرد موق دارم برای آقا تو مخونم شوهر خانم بیونم. اگه من زن بودم کاری میکردم شوهرم مثل گوسفند دنبالم بده بلد نیستی علیکی همینجور نما مسلمونی ما همینیم زیارت زیارت بدهدیم وقتی روحیه نداری پاشو برو خونه تو. خدا شیوخی ندارم چه میخندن اینا؟ تو چرا میخندی؟ خجالت بگیش به رفتارتون گرم خودتون مظلوم بگیرین فیلم هندی میشه. و حالا نگاه بکنید به این خانم ها در تهران که بدون اجازه این آخوند دور از چشم این آخوند در خیابان میرقصن رقص شبیه رقص کردها. یک دست جام باده و یک دست زلف یار، رقصی چنین میانه میدانم آرزوست. امیدوارم یک روزی این آرزو برآورده بشه. زمانی در ایران بسیاری روزهای آخر هفته به دبی می رفتن اونجا تفریح بکنن. خیلی از خانم ها می رفتن اونجا طلا بخرن و بسیاری از مردان هم دوستانی داشتن. منم چند بار رفته بودم، دیده بودم. جایی بود که تازه یواش یواش این شیخ نشین داشت آباد می شد و خیلی هم ایرانی ها رو دوست داشتن و به ایران به چشم یک کشور اروپایی نگاه می کردن. خیلی ها آرزو داشتن در ایران خانه بخرن و خلاصه این دبی داشت یواش یواش آباد می شد. اون هوای گرم شرجیش را اصلا تابستونها نمی تونستی اصلا سری بزنی بهش. حالا ماشالله مثل این که یک جایی شده که از بسیاری از نقاط جان میان برای خوشگذرانی به این دبی، و دبی یک شیخ نشین مسلمانه. کلمه مسلمان رو گفتم برای که می خوام براتون یک ویدیو پخش بکنم. رقص در فرودگاه دبی. فرودگاه دبی این روزها یکی از معتبرترین فرودگاه‌های شاید بشه گفت جهانه. هرچقدر که ایران داره روز به روز متاسفانه عقب‌تر میره، کشورهایی مثل ترکیه و شیخ نشین‌ها و شارجه و غیره دارن آبادتر میشن. رقص در فرودگاه دبی، یک کشور اسلامی. جالب نگاه بکنید ببینید که به کجا رسیدن. رقصه، ولی نشون میده که در اون مملکت، در اون شیخ نشین، در اون هوای گرم میشه یک فرودگاه مجلل داشت که درش رقصید. Let me.
در نگاه ویژه میخوام نظری داشته باشم به یک دوست قدیمی، یک هنرمند که متاسفانه دیگر در میان ما نیست. استادی که نقاشی استثنایی بود، زمان زمانی. یک سال و چند ماه پیش او با جهان ما خداحافظی کرد. زمان زمانی از نخستین کسانی بود که برای کتاب‌های درسی نقاشی کرد. نقاش بسیار خوبی بود، تحصیل کرده بود و مدت‌ها بود که در لس‌آنجلس با ما معاشرت می‌کرد. لطف و محبت ویژه‌ای داشت. کارهاش همیشه کارهایی بود که مردم با اشتیاق نگاه می‌کردند و با اشتیاق اونها رو به خونه‌هاشون می‌بردند. در طراحی استاد بود، طرحاش جزو بهترین کارهای طراحی ایران بود و همینطور مبتکر بود در بسیاری از تابلوهایی که داشت. زنها رو بسیار زیبا ترسیم میکرد و نگاه ویژه‌ای به خانمها داشت، چه در مورد حجابشون چه در مورد آزادی خواهیشون. تابلو معروفی داشت که همونطور که ملاحظه میکنید این کنده درختی که ایران هست و خیلی ها او رو خواستن قطع بکنن، باز جوانه زده و تابلو بسیار زیبایی است. تا چند روز دیگه نمایشگاهش در لس آنجلس است. اما من با او همکاری های بسیار داشتم، از جمله یک ویدیوهای ساختیم با هم که من تنظیم میکردم و کارگردان بودم و نقاشی هاش رو استاد زمان زمانی انجام میداد، از جمله داستانهای شاهنامه. اجازه بدید میخوام یادی داشته باشم از این استاد بزرگواری که همه ما احترام ویژه‌ای برش داریم و قسمتی از شاهنامه فردوسی رو که اون نقاشی کرده و یه قسمتیش رو جلو دوربین برای من با اون دستای هنرمندش کشیده بهتون نشون بدم. قسمتی از شاهنامه فردوسی از هفت خان رستم، خان اول که رخش با شیر می جنگه. پس از ساعتی که پهلوان به خواب سنگینی فرو رفت، رخش صدای خوفناکی از میان نیستان شنید. وفادار با گردنی کشیده جلوی شیر رفت و شیر به سوی اسب یورش آورد. رستم هنوز در خواب بود. رخش جلوتر رفت و با دو سم بر فرق شیر برد و به زودی با جنگی که بین آنها در گرفت، رخش شیر قران را با سم و دندان به خاک انداخت و کشت. رستم که با سر و صدا از خواب بیدار شده بود بلند شد و به جلو پرید، ولی جسد خون‌آلود و بی‌جان شیر بزرگ و پیکر والای رخش بالای سر آن در زیر نور مهتاب داستان را برایش خلاصه کرد. چو بیدار شد رستم تیز جنگ، جهان دید بر شیر درنده تنگ. چون این گفت با رخش کی هوشیار، چه گفتت که با شیر کن کارزار. با تشکر بسیار از آقای سپهر خسروی که برنامه رو ضبط میکنه و تدوین میکنه و تشکر ویژه از شما ایرانیان عزیزی که به این برنامه لطف و محبت بسیار دارین، شبها و روزهای خوبی برای همه آرزو میکنم. به امید دیدار.
مهر گلوبال ناشر مجموعه میراث جاودان ایران باستان از توجه شما به این برنامه سپاسگزار است. مجموعه ارزشمند فیلم‌های مستند میراث جاویدان ایران باستان به اندیشه، سرپرستی و تهیه کنندگی دکتر رضا حاضری، کی اشکان اردلان افشار نادری. این مجموعه در بردارنده ی 7 فیلم مستند است: فیلم مستند آتشکده آذرگشسب، راز باتری ایرانی، زیویه کردستان، آیین رازآمیز مهر بخش نخست، آیین رازآمیز مهر بخش دوم، مهرازی یا معماری در ایران باستان بخش نخست، مهرازی یا معماری در ایران باستان بخش دوم. قیمت این مجموعه ارزشمند تنها 89 دلار. برای ثبت سفارش با شماره تلفن 415-685-88-88 یا ایمیل info@mehriran.tv تماس حاصل فرمایید و یا به وبسایت www.mehriran.tv مراجعه نمایید. میراث جاویدان ایران باستان.